کتاب فرزندان استر به ویراستاری و تدوین هومن سرشار در سال 2001 از سوی مرکز تاریخ شفاهی یهودیان ایرانی منتشر شد. این کتاب مجموعی از مقالات درباره تاریخ و زندگی یهودیان ایران از دوران باستان تا روزگار معاصر است. نام کتاب به شخصیت استر در کتاب مقدس اشاره دارد. یک دختر یهودی از نسل تبعید شدگان بابل در شوش که توانست به مقام ملکه ایران برسد و برنامه وزیر غیر ایرانی شاه را در قتل عام یهودیان قلمرو ناکام کند. در این معنا ویراستار در نگاهی مذهبی اسطوره‌ای یهودیان ایران را فرزندان استر و در واقع جامعه یهودیان ایران را ماحصل اقدام او دانسته است. همچنین وجود آرامگاه استر و مردخای در همدان به عنوان نشانه از قدمت حضور یهودیان در ایران قابل توجه است. از سرفصل‌های مهم کتاب میتوان به این موارد اشاره کرد: آزادی یهودیان از تبعید بابلی به فرمان کوروش بزرگ، وضعیت و زندگی یهودیان در دوره هخامنشی، موقعیت یهودیان در دوران ساسانی و تلمود بابلی، زندگی یهودیان در ایران پس از اسلام و تأثیرات متقابل اسلام و یهودیت، وضعیت یهودیان در دوره صفوی، قاجار و سپس پهلوی و همچنین مقالات متنوعی درباره محله‌های یهودی نشین، مدارس آلیانس، مشاغل و وضعیت اجتماعی یهودیان. فصلی درباره انوسی‌های مشهد و چالش‌هایی که در زندگی داشتند، صهیونیسم و زندگی سیاسی روشنفکران یهود و همچنین موضوعات فرهنگی و اجتماعی مانند زبان، گویش، پوشش، موسیقی، ادبیات فارسی هود و زندگی روزمره یهودیان ایران. کتاب با تصاویر متعددی همراه است. عکس‌هایی از جوامع یهودی در شهرهای مختلف، کنیسه‌ها، محله‌های یهودی نشین در ایران، مدارس، فعالیت‌های اجتماعی و فرهنگی و خانواده‌های یهودی در دوره‌های مختلف که بر جذابیت بصری و تاریخی اثر می‌افزاید. یکی از نکات برجسته این کتاب تاکید بر حضور پیوسته یهودیان در ایران و تعاملشان با فرهنگ ایرانی است، نه اینکه آنها را صرفاً به عنوان جماعتی مجزا و جداگانه ببینیم. کتاب نشان می‌دهد که یهودیان ایران در عرصه‌های مختلف حضور داشتند، از تجارت، ادبیات، موسیقی تا سیاست و روشنفکری. برای نمونه در بخشی از کتاب به سهم یهودیان در موسیقی سنتی ایران و اهمیت گویش و متن‌های ادبی آنان در شناخت تکامل زبان فارسی اشاره شده است. همچنین کتاب به بررسی مواجهه میان مسلمانان و یهودیان در ایران در دوره‌های مختلف تاریخی تا دوران مدرن می‌پردازد. در کنار این موارد، یکی از بخش‌هایی که جای خالی آن در متن‌های مشابه به چشم می‌خورد و در این کتاب به شکل ویژه به آن توجه شده، پرداختن به زندگی روزمره یهودیان ایران است، مانند آیین‌ها و سنت‌های یهودیان در تولد، نامزدی، ازدواج، مرگ و سوگواری. کتاب را انتشارات کارنگ در سال 1384 با ترجمه مهرناز نصریه منتشر کرده است. ترجمه متوسط و مترجمی که شناختی از نام‌ها، چهره‌ها و اصطلاحات خاص فرهنگ یهودی ندارد و ناشر ناصر پورپیرار که گویی این کتاب را بهانه یافته است تا در مقدمه و پانوشت‌ها جا به جا نظرات غیر علمی و گاه نفرت‌آلود خود را نثار یهودیان کند و به نشر بدآگاهی در این زمینه بپردازد. هارون یشایایی، چهره ماندگار یهودیان ایران و کنشگر فرهنگی، در بخشی از شرحی که سال 84
بر ترجمه کتاب نوشته آورده است: این جانب در مذاکرات تلفنی خود با آقای پورپیرار بعد از انتشار ترجمه کتاب فرزندان استر مطلبی دستگیرم شد که با خود ایشان در میان گذاشتم. ایشان علاوه بر اینکه موضوع کتاب استر وعید پوریم را از یک روایت وحیانی و سمبولیک به یک رویداد قطعی تاریخی با ذکر روز به روز آن که گویا به ایشان الهام شده است و در مواردی خود شخصاً در موقع وقوع حادثه حضور داشتند تبدیل نمودند و آن را دلیلی برای دشمنی دیگران با یهودیان می‌دانند، موضوع کتاب فرزندان استر وعید پوریم را به چنان واقعی دهشتناکی در تاریخ ایران تبدیل کردند که حمله مغول در برابر آن ناچیز است. انصاف این است اگر آقای پورپیرار که برای موضع‌گیری ضد یهودی خود حاضرند بخشی از تاریخ ایرانیان را رد نموده و ملت ما را به بی‌تاریخی در یک دوره طولانی متهم نمایند، مایل بودند کتاب استر و وقایع پوریم را بررسی کنند، می توانستند کتابی جداگانه بنویسند و البته هرچه می خواهند بگویند که معمولاً هم می گویند. با این حال متن کتاب برای خوانندگان عمومی فارسی زبان سودمند است و پژوهشگران بهتر است به متن انگلیسی مراجعه کنند. حجم تصاویر نیز به خصوص در فصل‌هایی که تصاویر غیر مرتبط در خود دارند به کتاب حالت آلبومی داده و بر پژوهش‌ها سایه انداخته است. کتاب فرزندان استر کتاب مهمی است، چون یکی از معدود آثاری است که به تاریخ یهودیان ایران به صورت جامع می‌پردازد و به مخاطب ایرانی امکان می‌دهد که آن بخشی از تاریخ جامعه ایرانی را که کمتر دیده و شنیده شده ببیند و بشناسد. نویسندگان مقالات نیز غالباً پژوهشگران صاحب نام در این حوزه و ایرانیانی هستند که شناخت دقیقی از این فرهنگ دارند. همچنین این کتاب چگونگی شکل‌گیری و ماهیت ملت ایران را به مخاطبان ایرانی می‌شناساند و نوع کنش و واکنش اقوام، گروه‌ها، فرهنگ‌ها و دیگری را در این محدوده مشخص می‌کند.